اینها رو میپرتویم. خدا کند که در پیریت فرزندانت را همینطور حرمت کنند. انشالله. تنهایی وزنین است میدونم. شاید وزنین ترین امتحان باشد. برای همین دخترم اگر در بین تو و فرزندانت امروز یگان خاره باشد، آن را به پگاه نگذاشته زود یک طرف کن. نترس، آنهایی که از بی‌مهری قهر کرده رفتند باز با مهر برمیگردند. چقدر خوب گفتید خاله جان. آنهایی که از بی‌مهری قهر کرده رفتند باز با مهر برمیگردند. برای آدمی با عقل اشارت بسنده است. درمانی دردت را در جایهای دور نجوی. انشالله آن درمان را یافته میتوانم. انشالله دخترم. خیر دخترم، مرا فراموش نکن. باز بیا میلش. فراموش نمی کنم. می آیم. ایهان، به تو وعده می دهم باز به اون روزهای گذشته همون بر می گردیم. آن خوشبختی هایی که ندیدیم با دخترمون فریده می بینیم. وعده می دهم. من چشمانم را می پوشم، تو همیشه نقل کردن گیر. این دروغ ها را شنیده به مرگ هم راضیم. فریده، شما حالا همین جایید؟ بله، پدرت تو رو میپرسید. تنها نموند گفتم من کمی در برش نشستم. مادامی که آمدی من میروم. از کجا فهمیدی که رهایی میابی؟ خیلی کشیش میکنی لیکن باز افتیده غلطیده برنگردی. بهوده کوشش زیق کردنی مرا نکن. ادوکاتم گفت که میبرایم. از آنی من هم چند سال پیش همین طور میگفت، اما همین طور نه دخترها. بله. مگر من مثل تو قاتلم ها؟ ناخواست شد ناخواست. بسوجه همش را میفهمانم. از روی غضب شد میگویم پوشیمانم. پوشیمان. جانم، او در اینجا توبه کننده شده است. بس سکنون. از روزی آمدنم با من سر و کار میگیری. بس است. اصلا وقتی رهایی نیابی آن وقت چی بودنی کاری مرا خواهی دید. این روزها را یاد میکنی؟ بس از دنیا، او را بسیار غم نده. تو حق نداری حکم براری. در بالا خدا هست. او با که چطور عدالت بخشیدنش را میداند. میلش، به خاطر شما بس میکنم اپای قدر. گفتی شما شود. اپای قدر، بعد این سخنهایتان یک چیز به سرم اومد. چند وقت باز با ما حکایه نقل نمی کنید. یگان حکایه خوب نقل میکردید، همه یک جا گوش میکردیم. همه وقت نمی شود. جویش که آمد میگویم. حاضر وقتش است اپا. جنگ و جنجال با آخر رسید. شما رو گوش کنیم کمی عصبهایمون آرام شود. همین ترنید. راست. بله.
کانی بیایید شینید من نقل میکنم. در زمانهای پیش یک دوزنده بوده است. یک روز به دکان دوزنده یک مشتری آمده است. آن مشتری یکی از آدمان مشهور و معروف شهر بوده است. هر کی در خصوص دین و ایمان یگان سوالی داشته باشد به نزد او می رفته است. دوزنده هم فرصت را غنیمت دانسته هم اندازه او را می گیرد و هم یک سوالی می دهد. در یک حدیث شریف خواندم که خداوند توبه بندش را تا به غرغره رسیدن جانش قبول می کند. اگر من در نفس آخرینم توبه کنم توبه ام را خداوند قبول می کند. پس چرا این دینداران خودشون را اینقدر عذاب و مشقت می دهند؟ آن مشتری تبسمی کرده پیش از جواب سوال را دادن از او می پرسد در دوزندگی از همه کار آسان چیست؟ دوزنده برای عملا نشان دادن کارش یک پارچه متاع را گرفته از بین دو قسم می کند. انا همین است می گوید. مشتری باز تبسم کرده می پرسد چند سال است که به این کار مشغولی؟ دوزنده مغرورانه 30 سال باز این کار را می کنم. 30 سال است. 30 سال است که من می برم و می دوزم. بعد مشتری باز می پرسد حاضر اگر از این در غارتگر با کار درآید و در داخل دکان تو را دستگیر کردن خواهد تو با همان مهارتت متاع را بریده می توانی؟ به خدا اگر من به جای او باشم همه کارم را پرتافته در فکر جانم می شوم. دوزنده هم مثل تو چطور برم که در فکر خلاصی جانم می شوم؟ مشتری می گوید توبه‌ای که به وقت آخر گذاشته می شود همین خیلی خطرناک است. انسان وقتی که مرگ را در خودش احساس می کند آن ایمان ناپوره خودش را به یک کنار می پرتاید. زبانش نه به توبه می پیچد و نه به کلمه حق. همین طور از دنیا به ایمان می رود. برای همین وقتی که صحت و با قوت هستی البته توبه بکن. میگویند که کسانی که کار امروزه را به فردا میگذارند شخصانی بی اراده اند. استغفرالله. شما هم سلامت باشید. خوب گوش کردی؟ درست را گرفتی؟ دیگر از پس بیچاره ها نمیگردی ها؟ نصیحت چیزی است که انسان آن را با اراده خودش میگیرد. آن را با زوری فهماندن ممکن نیست. فریده جون کنی چای گرم نوش. تشکر زیاد. چرا در اینجاست؟ از صبح باز از برم جدا نمی شود. این رو تنها مادر می کند. خدای من چه می گویم؟ آخر یک زن بیمیر است. تنها برای پول برگشتم گفت. فریده میدونی برای چی من در اینجایم؟ برای چی؟ برای تو. برای به تو باوری داشتنم. باوری دارم که تو دختری آسیه هستی. براستی؟ من در واخوری اولم فهمیده بودم پینور با آسیه تماما علاقه ای ندارد. اما چیکار کنم؟ آخر همه مال و ملک در دست آنهاست. برای آشکار شدن حقیقت بغیر از انتظاری دیگر چاره ای نداریم. انشالله تا اون وقت دیر نمی شود. در حقیقت بغیر از انتظار شدن چاره نداریم.
аммо албатта барои ту чунин нест. Ту маҷбур нести ки интизор шавӣ. агар ду инсон зинда бошанд ва бо вуҷуди ҳамааш ҳамдигарро дӯст доранд, ҳеҷ гоҳ дер нест. модоме ки ҳақиқатро фаҳмидаӣ, рафта бо шавҳарат гап зан. ин нофаҳмиҳои байнатон бударо нест кун. бо кадом рӯям гап мезанам хола? шараф чандин бор ба ман ҳақиқатро гуфта буд, аммо ман бовар накардам. духтарам, рафта бо шавҳарат гап зан, шояд туро гӯш кунад. ҳамааш хуб мешавад. фикр мекунед хуб мешавад? зуб барвақт баромада рав. ман дар назди падарат интизор мешавам. ҳатто агар хоҳӣ ҳозир занг зан, ба ин ҷо ҷеғ зан. аммо ҳатман ин масъаларо ҳал кун. Rüzgar esip geçer, kırıp döker benim bütün dallarımı. Zaman akıp gider, acımadan soldurur allarımı. Bir küçük goncayım ahımı kime desem, bülbül bile çoktan kesti feryadını, figanını. Bir küçük goncayım ahımı kime desem, bülbül bile çoktan kesti feryadını, figanını. Vur deli rüzgar, yine vur, sana dur demem. Bıraktığın her istenimde farklı bir desen. Hadi vur deli rüzgar, yine vur, sana dur demem. Bıraktığın her istenimde farklı bir desen. دخترم برگشتی؟ баргаштам. субҳ бахайр. صبح بخیر. барои гирифтани як ду чизҳоям омадам. پدرت چه حال دارد؟ аҳволашон вазнин аст. дуо мекунем. аз дастамон дигар чизе намеояд. میخواهم گویم که این چه بلایی است که بر سر ما آمده است، اما با تقدیر سنگ زده انسان تنها به خودش ضرر میرساند. خاموشی مگر چاره است؟ ای خدای بزرگ، به ما راه را نشان ده. از خیرالدین هم یگان خبری نیست؟ падар, шумо ба Шараф гуфтед ки ман дирӯ занг задам? نه دخترم، فکر کردم که بیدار می شود، اما حالا هم خواب است. ман рафта кӯдакҳоро бинам.
yaktı seni, küllere döndüm. Sessiz bir dua gibi adını heceleyen dillere küstüm. فریده در کجا میگردی؟ چرا خبر نداد و برآمده رفتی؟ جانان با تو زنگ زد. زنگ زد. من اول به نزد او رفتم. بعد از بیمارخانه زنگ زدند. احوال پدرم وزین شده است. به نزدشون رفتم. با او بودم. فریده آخر آدم خبر میدید. تلفنات رو هم در خانه گذاشته ای. من به تو زنگ زده بودم. تو خوب بودی. با پدرم گفتم که او رو ناراحت نکنید. خیر مالش جانان یگان چیز گفت. از کودک خبر داشته است؟ او چیزی گفت که هیچ انتظارش نبودم. چی گفت؟ کنی گپ زن؟ خیریدین پسری تو نبوده است. چطور؟ جانان این را از کجا میدونسته است؟ پدرش رو میشناخته است. که بوده است؟ تیمور. من با تو زنگ میزنم. کنی با من ده. او با تیمور چیکار دارد؟ اینا باید یکون راهش رو یابه. یکون نقشه کشی کنم آلوزی. تو با این آدم چیکار داری؟ شرف؟ ها؟ مگر پسرت گم نشده است او را نمیکنی؟ به نزدم برای کمک پرسیدن آمده است. من دادستانی کو نه. کمی بیشتر در شوبه بودیم. چرا از آنها کمک طلب نکردی؟ کاری تو چی؟ پدرم هستی یا شوهرم؟ کاری تو چی؟ من هیچ چیز نمیشوم. اما پدری خیریدی نه. فریده اگر گفته هایت راست باشند او رو زنده نمیگذارم. شرف بس کن. مرا از گفته‌ام پشیمان نکن. همه ای بلاها به سرمون از روی پینار آمد. دیگر از روی او عذاب نمیکشیم. آخر چی طور می شود؟ نتیجه تحلیل رو با چشمانی خودم دیده بودم. با دستی خودم پینار رو با بیمارخانه بردم. شرف جانان اینها رو به من گریه کرده نقل کرد. عذر پرسید. حتی گفت که اگر خواهید از تیمور هم تحلیل دینکه رو طلب کنید خودتون میفهمید. این رو برای پسرم میکنم. مجبورم. هم با این راه از چندین گناه خلاص میشوم. بعد خانه و ماشین را فروخته از اینجا برآمده گریخته میروم.
مانده نباشید. روز بخیر. میخواستم با آقای کمیسر واخورده عریضه نویسم. در خصوص چی؟ اگر با خودشون گپ زنم بهتر است. مایل شینید. بازی من رفتم میپرسم. انتظار میشوم. حجت ها آمادن. برای امضا ببر. خوش آمدید. مرحبا. برای شکایت کردن باید چیکار کنم؟ باید عریضه نویسید. مایلش تشکر. جناب آقای کمیسر شما رو انتظارن. میتوانید عریضه‌تان رو نویسید. مایلش. اگر خواهی یک جای رویم تیمور، تو رو تنها نمیگذارم. من اول با خانم گپ زنم زود برمیگردم. مایلش خودتون میدونید. تو در اینجا چیکار میکنی؟ مرا تعقیب کردی؟ نکردم، اما اگر میکردم خوب میشد است. چی شکایت بود است؟ پیرو فروختن میخواستی؟ مرو! این گپ ها رو از کجا میبروی؟ این کارو جان و نسو طلب کرد؟ باوریم نمیآید. هر دویمون هم بدم افتادیم. تو چه ها میگویی؟ جانم با هر دوی ما بازی کرده است میگویم. با من هم زنگ زد. برای وزی کودک طلب کرد که از بالای تو شکایت کنم. بله؟ تو هم از بالای من شکایت میکردی، بعد از هر دوی ما خلاص میشد. انا بین او زنگ میزند. کنی جواب ده. لبای جانان. چیکار کردی؟ با پلیس رفته از تیمور شکایت کردی؟ قریب که شکایت میکرد. او فهمید. جانان تو مردی. تو بازی کردن میخواهی؟ بازی کن. کنی بینیم در آخری بازی کی بای میدهد. البته یک روز نه یک روز با میخوریم. اگر عقل داشته باشی کودک رو آورده میدهی. بالو با پسی هر دویتون مرا سوزانیدی کمال، سوزانیدی. چرا با گپت گوش کردم؟ اکنون هر دویشون از پسم میشوند. کنی زود برو رو، زودتر رو، دیگر با من زنگ نزن. کنی رو. شد خانم جانان شد. تو بیمار هستی؟ از من چی میخوایی؟ میخواهم که ما را صحیبی کنی. من و پسرم اون رو. چکل فرزند این دفعه از حد گذراندی. مگر من به این گپت باور میکنم؟ من تو به تو دست نرساندم. یعنی شب در خانه من بودت رو این کار میکنی؟ خیر چی شده است؟ آن شب در بالای کتی تو خوابم برده بود. شرف جان تو در بالای کتی من بیدار شد. دروغگوی، مرا فریب نکن. هیچگاه چون این کار نشده است مگر نمیدانم. میخواهی همه‌اش رو به یادت آرم؟ پینار خاموش. همش خیالهای خامی تو است. همینطور؟ خیر اینش هم دروغ است. این چیست؟ انا دیدی؟ بهوده ما را زیق کردی. گریه نکن جانم، گریه نکن. بیسترم من صاحب دودر میشونم. اپای پینار باشد، مادر اون میباشد. این رو به تو کی گفت؟ یک زن. اون زن رو میشناسی؟ نمیشناسم. چرا مادر دودر من اپای پینار میشوده است؟ امینه رو شما به دنیا آوردید. یوسف گوش کن بیسترم. با من نگر. این رو به هیچ کس نمیگویی. این سیری عائله ما است.
فهمیدی پسرم؟ من از اون زن دختر داشتن نمیخوام. او دختر من نیست. تنها امینه خواهر من است. من از تو جدا شدن نمیخواهم. فکری از تو و فرزندانم جدا زندگی کردن رو ندارم. پینار به تو تکلیف کرده است. اگر قبول کنی شکایتش رو میگرفته است. این چه تکلیف است؟ آخر از تو فرزنددار می شود. حقش رو می خواهد. چه خیلی حق؟ می خواهد که از تو جدا شود. گوش کن، با تو یک چند روز مهلت میدهم. اگر گویی میگویی، وگرنه من خودم آمده همش رو میگویم. تو هم زود باش، وگرنه شاید من زیاد انتظار نشوم. خیر، من میروم. پینار اینجا بیا. گیر پینار، پسر خود. او رو هم میخواستی همین طور نه؟ گیر شرف هم از تو. با فکرم از غیبت و گپای مردم به تنگ آمده ای. تو رو از اینش هم رها میکنم. گیر اینش هم از تو. از راه راست برآمده ای. این زن تو رو بازی چه دستش کرده است؟ تو خلاص بشوم. تو اول از او راه خلاصی یاب. میکشم تو را. برای چی میکشی؟ برای همین کودکی از خودت نبوده. پدر، چرا این طور نشسته اید؟ با مادرم جنجال کرده اید؟ نه پسرم، جنجال نکردیم. صحبت کرده با بیمارخانه رفت. فکرم با دیگر چیز است پسرم. حالا هم مکتب را نکشده؟ نه فراموش کردم. من کشایم؟ کنی کشا. با ما اونقدر خبرهای خوب نمی آیند. از 199 از 99% پدری کودک تیمور کجا می باشد؟ چی شد اکا؟ کار حال شد؟ نقشه برباد رفت. بازی رو فهمیدند. نخواد. اکنون چیکار میکنیم؟ نمیدونم. رفتیم. من همین جایم. برای دستگیریتان تشکر. گوش کن، اگر شب یگون چیز شود حتما زنگ زن. تنها نیست. خب تیمور، حتی یک روز کودک رو نگاه بین نکرده ای؟ حتی به اندازه ناخونش هم حق نداری. تو چی؟
خودت رو مادری خوب فکر میکنی؟ چندین ماه کودکت رو ندیده بودی، در کجا بودنش رو هم نمیدونی. حالا باشد در نزد من سفسطه میخونی. خودت را مادری غمخوار نشان نده. تو تنها غمی پول را میخوری. ابله، سببی در اینجا بودنم این جانان است. من اون را میشناسم. او زنی بزدل است. تو همه را پینور گمان میکنی. او مرا ترساندن میخواهد. اما اگر شرف حقیقت را شنود او نمیترساند. تو را آگاه میکنم. شاید فریده از او نبودن کودک را گفته باشد. این طور باشد کاری کن که خلاص شویم، چون که اول دری تو رو میکوبد. با تو گفته بودم پینور، اما تو مرا گوش نکردی. آقای کمال خبری خوب هست؟ به خدا خانم آسیا خبرهایم خوب نیستند. چی شد؟ پینار و تیمور بازی را فهمیدند. یعنی نقشه امان برباد رفت. اکنون من چیکار میکنم؟ به ایهان چی میگویم؟ با او وعده دادم که امروز میبروی. به خدا از من خفه نشوید. چی گفتنم را نمیدانم. چطور شدنش را نفهمیدم. میلش آقای کمال فهما. الو خانم آسیا. خاموش کرد. زودتر یرکن زودتر. به کجا که؟ بعد خانم آسیا رو با جا میارم. چی تا؟ ایهان را میگریزانیم. پینار در کجاست؟ صبحی بر وقت برآمدم. تیمور در کجاست؟ او در همینجاست؟ نه. پنهان شو. فریده در همینجاست. چیکار میکنیم؟ چطور میگویی؟ یک لباسی سفید و رختی روان یاب. هیچ نباشد تو رو نمیشناسد. رو مال شکا. خواطر نشوی هم. من به این بازی نقطه میگذارم. همش رو میگویم. چی میخواهی؟ باید بیمار را برای تشخیص به اتاق رنگینی بریم. میلش. پدر؟ من هم بیایم. شما اینها را با هوشانه یکون برید. اینها از پدرم هستند. مادام به شما دادم از پدرتون است. زود باشید وقتمان کم است.
باید به درون درایم. نه ممکن است. من به درون در آمدن میخوام یک طرف. خدای تابا چی خیل میدروی؟ شراب کنی به من گوی چی خیل میدروی؟ پینار بیا زود قصد دیگر میبرایم. نمیدروی. بمر اگر مرد باشی به اینجا بیا. ممکن است. بیا سرده مرا سرده پینار جناب سرده میگویم من باید برا خبرایم سرده من از او حسابات میپرسم یک طرف استید سرده من باید درایم سرده میگویم جناب براید از اینجا روید استید جناب استید میگویم از باشی برا تیمور برا میگویم تو دیوانه شده ای؟ قریب او را زیر میکردی. تو میخواستی که او ما را کشد. خدا جان برادر خدا شفایش دهد. تشکر. پولم رو دزدیدند پلیس را جک زنید درها را محکم کنید پولم را دزدیدند این تویی در اطراف من میگشتی پولم را ده میگویم ای نابکار پولم را ده میگویم نه او گرفتن من نقل میدارم ای کی صبور با این جوانی چرا پولم را گرفتی برار میگویم برار پولم را برار میگویم من دیوانه را او گرفته است برادر ببخش تو را تهمت کردم پولم در اینجا بوده است پولم رو یافتم خدا عجب نافهمی شد در اینجا بوده است خفه نشو مرا ببخش لبای آقای کمال خانم سه مجده آقای ایهان را از بیمارخانه برآوردیم. چی؟ گریزاندیم تو چی کار کردی آقای کمال؟ این رو از تو کی خواهش کرد؟ من فکر کردم که تو چی کار کردی ها؟ فکری آدمی بیمار رو از بیمارخانه برآوردن کردی؟ تو میخواهی ایهان رو بکشی؟ من خواستم به شما خوبی کنم. زود او رو به حجره‌اش برید کسی نفهمیده برگردانید. ای خدا گفتن که اینها رو قید کنید. تاریخ اینها گذشته است. اینها را کی به شما داد؟ نمیدونم در بالا یک دکتر داد. شاید خطا کرده است. شما یک بار دیگر پرسید. تشکر. سلامت باشید. ارکان اخلاق چیکار میکنیم؟ چطور برمیگردونیم؟ از کجا دانم ابله حاضر فکر میکنیم. برگرد. بیماری در درون بوده که میبروید؟ در درون کسی نیست. چطور؟ بیمار نیست؟ نیست آخیر. ای خدا سوختیم. ای خدا اصلا نه سوختیم. حالا هم از پسمان است پینار. زودتر اون حاضر ما را دستگیر میکنن.
آرام شو. زودتر. شد. شرف التماس نکن. پدری خیریدین توی ابله. آن کودک از من نیست. نباشد این چیست؟ در اینجا پدری کودک تیمور کجاست نوشته شده است؟ میدانی این چی معنا دارد؟ یعنی کودکی که از من نبود نسبم را دادم. ابله من چرکنی های تو را تازه کردم. باور کن من نمیدانستم. وقتی که فهمیدم خیلی دیر شده بود. همش رو پینار تشکیل کرد. ایستاد کار میکنی؟ من میبرداشتم تو کوششی کشتن ما رو میکردی. نیتی زن گرفتن داشتی احمق ما رو کشتن میخواستی. مادر جان آن آدم سلاح دارد. سرت رو خم کن مخرم. ایستا شما را از دستی من کسی نجات دادن نمیتواند. نکن شرف. زود با ماشین سوار شو. شرف التماس نکن. سوار شو با ماشین. تو هم زودتر. اکا چیکار میکنی؟ بیار تلکن غریف در رویم. خدا شفا دهد خانم فریده. پدرم کجایند؟ باید او را با اجراش برند. شما ندیدید؟ نه من حجت‌هایشون رو آماده می‌کردم. چطور به حجره برمیگردونیم؟ نمیدانم ابله. بگین هم خودمون رو آلوده کردیم. باید راهش را یابیم. نباشد خانم آسیا جونمون رو میگیرد. خدا شفا ده. تشکر. خدا شفا ده. عجب امروز خوراک چی باشد؟ به فکرم لوبی شوربا است. من خیلی گرسنه ماندم. آقای کمال. آدم چیکار میکنه؟ از خدی همه بیماری بانامی ایهانی و مزرم شده است. تمام برآمدگاه ها را بیا راجع زود آهسته تر میسرد؟ مرا ببخشید خاله جان ببخشید خیر ببخشید. اکا زودتر باز میآیند آخیر. ببخشید بادش خد باش آخیر. میبخشید. این چی کار میشه؟ شما در نزد درش نبودید؟ دستشویی رفتم. شاید همون وقت برآمده است. خودش برآمده نمیتوانست. آخر بیهوش و بیاد میخوابید. من هم نفهمیدم اپا جون. شاید او را گریزونده باشم. چرا باید او را گریزانند؟